شروع سریال از یه مسابقه پزشکی توی سال 1968. مجری میپرسه ما بارها درگیر همه‌گیری‌های مختلف ویروسی شدیم، هر بارم خب پیروز بودیم. به نظر شما ویروسی هست که بتونه خطر بیشتری از اون چیزی که تا الان تجربه کردیم برامون داشته باشه؟ پروفسور میگه ویروس نه، اما قارچا چرا؟ قارچا متفاوت عمل میکنن. اونا نمیکشن، کنترل بدن میزبان خودشون رو به دست میگیرن. اگه تا الان هم ازشون در امان بودیم به خاطر اینکه توی دمای بالای 35 درجه نابود میشن. ولی تا حالا به این فکر کردی که اگه گرمایش زمین که هر روز داره بیشتر میشه منجر به فرگشت و تکامل قارچا بشه چه اتفاقی میفته؟ اون موقع است که میتونن وارد بدن ما بشن و بخشی از ما بشن و خیلی سریع کنترلمون رو هم به دست بگیرن. این میتونه خیلی ترسناکتر از یه پاندمی ویروسی باشه، خیلی زیاد. اینجا کات میرسیم به سال 2003. کاراکتر اولی که باهاش آشنا میشیم ساراست. سارا داره صبحونه درست میکنه واسه خودش و باباش که از قضا امروز تولد باباش هم هست. اسم پدر سارا جوئله. جوئل یه پیمانکار ساختمونیه که با داداشش کار میکنه به اسم تامی. سر پروژه انگاری یه مشکلایی پیش اومده. برای همین جوئل و تامی امشب قراره تا دیر وقت سر کار باشن، اونم دقیقاً شب تولد جوئل. اما خب چاره‌ای نیست. سارا میره تا وسایلشو برداره و بره مدرسه. یه سرم میره توی اتاق پدرش و یه چند دلار پول با یه ساعتی که خراب شده رو برمی‌داره. همسایه خونه جوئل و سارا یه زوج پیرن که از یه مادر پیرتری نگهداری میکنن. سارا هر موقع که توی خونه تنها باشه میره به همسایه سری میزنه. امروز خیلی شیک و عادی شروع میشه. تامی و جوئل میرن سر کار، سارا هم مثل همیشه میره مدرسه. بعد از تموم شدن کارش تو راه برگشت میره و سر به یه مغازه ساعت فروشی میزنه. میخواد ساعت خراب باباش رو تعمیر کنه تا به عنوان کادوی تولد بهش بده. چند ساعتی هست که توی خیابون مدام صدای آژیر آتش نشانی و پلیس میاد. همسر مغازه ساعت ساز عصبی و وحشت زده میاد و میخواد مغازه رو تعطیل کنه، اما هنوز ساعت 3 بعد از ظهره. ساعتو به سارا میده و بهش میگه بهتر خیلی سریع بری خونتون عزیزم، خیلی سریع. سارا فعلا میره خونه همسایه تا شب که باباش برگرده. همونجا مشغول درس و مشقش میشه. همسایه یه کالکشن کامل از دیسک فیلمای قدیمی رو داره. سارا بینشون میگرده تا یه چیزی پیدا کنه واسه تماشا، یه چیزی که جوئل هم دوست داشته باشه. خانم ادلر توی بک‌گراند سارا یه مدل عجیبی داره رفتار میکنه. سارا اجازه میگیره تا دیسکو با خودش ببره خونه. خانم ادلر هم قبول میکنه، میگه باشه مسئله نیست. وقتی سارا میخواد برگرده سمت خونه خودشون، توی آسمون جتای جنگی رو میبینه. این همه سر و صدا دلیلش چیه؟ جوئل قرار شد ساعت 9 بیاد ولی الان ساعت 10. سارا بیدار مونده تا باباش بیاد و کادو رو بهش بده. ساعت خودش که از قضا با پول خودش براش تعمیر کرده. میشن با هم CD که از همسایه قرض گرفتن رو ببینن. خیلی نمیگذره که سارا خوابش میبره. نصف شب تامی زنگ زده. تامی میگه گوش کن جوئل، خیلی متاسفم ولی توی بار با یه نفر درگیر شدم. پلیسا من نمیدونم از کجای هوی سر رسیدن. الان توی بازداشتگاه. میدونم دیر وقته ولی اگه الان نیای منو تا هفته بعد اینجا نگه میدارن. شرمنده‌ام داداش. سارا رو میبره توی اتاق خوابش و میره سراغ داداشش. بعد از چند ساعت سارا با سر و صداهای عجیب از خواب بیدار میشه. تلویزیون اعلام وضعیت خطر کرده و دستور داده همه توی خونه هاشون بمونن. سگ همسایه که انگار از یه چیزی ترسیده باشه اومده پشت خونه سارا و جوئل. سارا میره توی خونه تا ببینه چه خبره. کسی توی اتاق نیست، اما توی آشپزخونه جناب ادلر غرق به خون افتاده. یکم اونورترش پیرزن مشغول خوردن همسر ادلره با استفاده از یه سری ریشه هایی که از دهن ایستاده بیرون. سارا وحشت زده از خونه فرار میکنه. جوئل و تامی هم همون موقع سر رسیدن. جوئل میگه چیزی نیست عزیزم، آروم باش، سوار ماشین شو همین الان. پیرزن از خونه میزنه بیرون و جوئل ترتیبشو میده. هنوز دور سرمون کسی نمیدونه چی شده. انگاری یه انگلی ویروسی چیزی داره شیوع پیدا میکنه. میگن کل شهر گرفتار شده، پس هر جور که شده باید از شهر فرار کنن سمت مکزیکو. شاید اونجا اوضاع انقدر خراب نباشه. از هر سمتی که تامی میخواد بره جمعیت وحشت زده جلوی راهشو میگیرن. یه هواپیمای مسافربری توی همون خیابون سقوط میکنه. موج انفجار ماشین جوئل و تامی رو میترکونه اما کسی آسیب نمیبینه. جوئل سارا رو بغل گرفته و با تامی راه میافتن اما کجاشو خودشون هم نمیدونن. توی یه غذاخوری یکی از مبتلاها میافته دنبال جوئل و سارا. یه سرباز پیدا میشه و طرفو خلاص میکنه، اما جوئل رو هم گیر میندازه. سرباز دستور داره هر کسی که بهش مشکوک شد رو بکشه. به همین خاطر سمتشون شلیک میکنه. جوئل آسیبی نمیبینه. سرباز میاد تا کارشو تموم کنه. همون موقع است که تامی سر میرسه و سربازو خلاص میکنه. جوئل سالمه اما تیر به سارا برخورد کرده و همونجا میکشتش. اینجا کات. 20 سال از اتفاقات اون شب و شیوع قارچ گذشته. بوستون سال 2023. شهر عملاً نابود شده. یه بچه کم سن و سال داره دنبال یه آدم یا کمک میگرده که نزدیک میشه به مرکز قرنطینه و همونجا هم از هوش میره. بچه رو بستن و یه ویلچر رو میبرن داخل مرکز. اول از همه باید مطمئن بشن از اینکه مبتلا نباشه، علل خصوص که روی پاش یه جای زخمم هست. باید دستگاه ازش تست میگیرن و متاسفانه مبتلاست. افسر میگه خیلی خوب عزیزم، اول یه واکسن ساده میزنیم، شاید یه خورده سوزش داشته باشه، ولی بعد از اون میریم برای اینکه غذای مورد علاقت رو بخوریم. عروسک دوست داری؟ خیالت جمع، میفرستیمت یه جایی که در امان باشی. وسط مرکز قرنطینه یه آتیش روشن کردن و یه تعداد مشغول آتیش زدن جنازه
مردهان. یه ماشین جدید اومده و چند تایی جنازه جدید هم با خودش آورده. زن به جوئل میگه من نمیتونم. جوئل همون بچه مبتلا رو برمی‌داره و میندازتش توی آتیش. تایم کاری تموم شده و موقع تصفیه حساب روزانه کارگرای روزمزد. جوئل میگه فردا هم کاری دارید؟ طرف میگه آره تمیز کردن خیابون هست و همینطور فاضلا. جوئل میگه پول تو کدوم یکیه؟ اونم میگه پول تو کثافت کاریه. بعد از ساعت 6 اینجا باش. کنترل شهر دست یه گروه نظامی به اسم فدرا. هر کسی که نظمو به هم بزنه یا بخواد از مرکز خارج بشه خیلی تمیز مجازاتش اعدامه. جوئل فقط کارگر روزمزد نیست، مشغول به شغل شریف ساقیگری هم هست. یکی از سربازای فدرا به اسم پدرو اومده تا قرصاشو از جوئل تحویل بگیره. پدرو به جوئل میگه 2-3 شب فایرفلایا خیلی سر و صدا کردن، واسه همین شیفتای ما هم طولانی تر شده. شب هر کسی رو که ببینیم میزنیم، پس بهتر هوا که تاریک شد از خونه نیای بیرون. این یه توصیه دوستانه است جوئل. تو یه گوشه دیگه از همین شهر با رابرت و تس آشنا میشیم. رابرت قرار بوده در ازای پول یه باتری ماشین رو واسه تس جور کنه. پولو گرفته اما باتری رو به یکی دیگه فروخته. تس باتری رو واسه کی می‌خواسته؟ جوئل. رابرت هم مثل سگ ازش میترسه. میخواد تس رو راضی کنه که جوئل از این قضیه بوی نبره که بوم یه ماشین نظامی کنار خیابون منفجر شده. کار کیه؟ فایرفلایا یه گروه آزادیخواهن که با نیروهای نظامی فدرا میجنگن، چون به نظرشون فدرا آزادی مردم رو ازشون گرفته. از دید فایرفلایا فدرا یه حکومت دیکتاتوریه. با کاراکتر اساسی بعدی داستان یعنی الی آشنا میشیم. الی چند روزیه که دست و پا بسته توی مرکز فایرفلایا بازداشت شده. هر روز یه نفر میاد و ازش یه چند تایی سوال تکراری میپرسه. چند تا سوال واسه اینکه مطمئن بشه از لحاظ مغزی الی هنوز کنترلش دست خودشه، یعنی هنوز مبتلا نشده. الی خبر نداره که چرا اینجاست. خبر نداره چرا 4-5 روز اینجا بازداشتش کردن و هر روز 4 تا سوال چرت ازش میپرسن. بعد از شیوع ابتلا انگار زمان به عقب رفته. مردم برای ارتباط راهی به بیرون ندارن مگر یه چیزی شبیه به ایستگاه رادیویی. تامی برادر جوئل نزدیک به 3 هفته است که از بوستون رفته. حالا جوئل اومده تا ببینه خبری ازش شده یا که نه. طرف میگه خیلی نگران نباش، دیر نکرده که. جوئل میگه همیشه زیر 24 ساعت جواب میداده. الان 3 هفته است معلوم نیست کجاست. بهم محل اون دکل لعنتی نشون بده همین الان. انگار جوئل میخواد خودش از مرکز بزنه بیرون و بره دنبال داداشش تامی. اسلحه‌شو میاره دم دست و روی نقشه دنبال مسیرای میگرده که به همون دکل برسونتش. جوئل میخوابه و وقتی که خوابیده تس برمیگرده خونه. تس هم خونه جوئله. باتری رو هم برای اون میخواسته. صبح که میشه جوئل متوجه سر و صورت ترکیده تس شده. تس اول میخواد بپیچونه، حرفی از اتفاقی که افتاده نمیزنه، اما داستان باتری و اینکه پول و طرف خورده و باتری رو هم به یکی دیگه فروخته رو بالاخره میگه. تس میگه گوش کن جوئل، یارو مثل سگ ازت میترسه. اگه الان پاشی بری سراغش فرار میکنه. اینجوری نه دستمون به پول میرسه نه به اون باتریه. خودم همه چیزو روال میکنم. من میفهمم باتری رو به کی فروخته. میریم و از اونجا برش میداریم. بعد که خیالمون جمع شد میریم سراغ رابرت. با هم دیگه ترتیبشو میدیم. حله برمیگردیم توی ساختمون فایرفلایا. با یه خانومی آشنا میشیم به نام مارلین، رهبر گروه فایرفلایا توی بوستون. که میگه ببخشید اینطوری میگم ولی معلومه چی تو مختون میگذره. کلی عملیات چرت و پرت انجام دادیم. 4 تا هم تلفات داشتیم. داستان این دختری که آوردیش اینجا این داستانش چیه؟ مارلین 2 نفر دیگه رو بیرون میکنه و یه برگه کاغذ رو میده به کیم. توی برگه یه چیزی نوشته که کیم رو به هم میریزه. میپرسه واقعیه؟ مارلین میگه گمونم آره. همه زد و خورده واسه اینه که امشب بتونیم فرار کنیم. قرارمون توی ساختمون قدیمی مجلسه. گوش کن، این دختره رو باید ببریم غرب هر جور که شده و همین امشب. مارلین وسایل الی رو بهش برمیگردونه. داستانو بهش توضیح میده اینکه چرا اینجاست و قراره کجا برن. مارلین میگه گوش کن دختر، این چیزی که بهت میگم و باید مثل راز ازش نگهداری کنی. اگه کسی ازش مطلع بشه قطعاً کشته میشی. تس با آدم فروش قرار گذاشته و فهمیده که رابرت باتری رو میخواد با کی معامله کنه. حالا باید از طریق تونل خودشون رو برسونن به همون ساختمون محل قرار. خیلی شیک میرن تو، باتری رو برمیدارن و میان بیرون. باتری یعنی راه افتادن ماشین و جوئل هم ماشین رو میخواد برای پیدا کردن داداشش تامی. میرسن به ساختمون. یه جماعتی اونجا افقی شدن، انگاری رابرت سر فروش باتری با مشتریش که فایرفلایا باشن به مشکل خورده و بعد درگیری خودش هم کشته شده سر یه باتری که به دردم نمیخوره. از توی ساختمون یه سری سر صدا میاد و بله مارلین هم جوئل رو میشناسه هم برادرش تام رو. مارلین باتری برای چی میخواسته؟ برای فراری دادن الی. ولی حالا چه اتفاقی افتاده؟ سر باتری که رابرت آورده بوده و آشغال بوده با هم درگیر شدن. مارلین روحاش از دست داده و خودش هم زخمی شده. الان این جوئل و تسن که باید زحمت رسوندن الی به ساختمون قدیمی مجلس رو متقبل بشن، اما نه جوئل نه تس مجانی واسه کسی کار نمیکنن. مارلین میگه میدونم، شما این بچه رو برسونید، بعدش هر چی که خواستی واسط فراهم میکنم، هم ماشین هم اسلحه هر چقدر که بخوای. قرارداد بسته شد. الی دنبال تس و جوئل راه میفته. فعلا میرن خونه تا وقتی که هوا کاملا تاریک بشه و شرایط برای فرار کردن هم فراهم بشه. تس الیو میفرسته توی خونه. با جوئل فکراشونو میریزن رو هم سر اینکه
اینکه بهترین راه فرار الان از کجاست و چه جوریه تا با کمترین دردسر بتونن از اینجا بزنن بیرون. الی توی خونه یه کتاب پیدا میکنه که وسطش یه برگه کاغذه، یه برگه که انگار یه رمز روش نوشته شده باشه: 60 70 80. جوئل میاد توی اتاق و رادیو رو روشن میکنه. الی میگه خب الان چیکار کنیم؟ جوئل میگه خب وقت تلف میکنیم، من که میخوام. الی یه چی دستگیرش شده، کدا مربوط به موزیکایی که داره از رادیو پخش میشه، انگاری که جوئل قاچاقچی مواد باشه. اگه آهنگ مال دهه 60 باشه یعنی خبری نیست، دهه 70 یعنی یه بار جدید اومده، اما روبروی دهه 80 فقط یه زبدر و توضیحی ننوشته. جوئل میگیره میخوابه و الی هم بیدار نشسته پشت پنجره. وقتی جوئل بیدار میشه الی میگه رادیوی موزیک پخش کرد. جوئل گوشاش تیز میشه، میگه چی بود؟ الی میگه wake me up before you go. یه چی توی مایا. جوئل تا میشنوه به هم میریزه. الی میگه آها فهمیدم، دهه 80 یعنی اوضاع به هم ریخته. دستتو خوندم، شب شده و تست برگشته. به الی میگه کاپشن داری دختر جون؟ وقت رفتنه. شهر هر شب تایم حکومت نظامی داره، آمد و رفت توش ممنوعه، اما همینطور که پدرو گفته چند شبیه به خاطر فایرفلایا اوضاع خیت‌تر هم هست. اما جوئل و تس بار اولشون نیست که میخوان از مرکز فرار بکنن. راه و چاه و خوب بلدن، البته که بازم گیر میافتن، گیر یه آدم آشنا. پدرو مجبورشون میکنه دستاشونو بذارن پشت سر و روی زمین بشینن. دستگاه تشخیصو برمی‌داره و شروع میکنه به تست گرفتن. جوئل سعی میکنه با پیشنهاد پول و مواد خرج کنه، اما انگاری راضی بشو نیست. البته سهم زیادتر ممکنه راضیش بکنه. از تست جوئل آزمایش میگیره، اما وقتی میخواد روی الی امتحانش کنه الی نمیذاره. پدرو اسلحه رو میگیره سمت الی. جوئل یاد دخترش سارا میفته و اتفاقی که اون شب براشون افتاد. قبل از اینکه پدرو کاری بکنه سمتش حمله میکنه و پدرو رو میکشه. دستگاه تست قرمز شده، یعنی الی به قارچ مبتلاه. الی میگه واو صبر کن این جای زخم روی دستمو میبینی؟ مال 2 هفته پیشه. خب اما من هنوز آلوده نشدم، من با شما فرق میکنم. فعلا وقت این بحثا نیست. جوئل و تس الیو از مرکز قرنطینه فراری میدن. اون بیرون دیگه هیچ امنیتی وجود نداره، پر از مبتلا، غارتگر و هر چیزی که فکرشو بکنی. بریم سراغ اپیزود 2.